کاوش‌های فضایی در سال 2021 حول محور مأموریت‌های رباتیک به مریخ و گردشگری فضایی بود، اما در سال 2022 تمرکز بیشتر مأموریت‌های فضایی کره ماه است. یکی از این مأموریت‌ها آرتمیس است. آرتمیس برنامه چند میلیارد دلاری آژانس فضایی آمریکا یا همان ناسا است که هدف نهایی‌اش استقرار دائمی فضانوردان در ماه و استفاده از این قمر به عنوان پایگاهی برای سفر انسان به مریخ است. یکی از موشک‌های فضایی جدید ناسا موسوم به سامانه پرتاب فضایی قرار است اوائل ماه مارس مأموریت آرتمیس 1 را بدون سرنشین انجام دهد. در این مأموریت سامانه پرتاب فضایی فضاپیمای اوریون را به مدار ماه میبرد تا ایمنی این فضاپیما مورد بررسی قرار بگیرد. طبق برنامه ناسا برای فرود فضانوردان در ماه در سال 2025 فضاپیمای اوریون فضانوردان را به مدار زمین خواهد برد. پس از آن فضانوردان از اوریون به فضاپیمای استارشیپ که پیشتر در مدار زمین قرار گرفته منتقل می شوند و استارشیپ هم فضانوردان را بر سطح ماه فرود خواهد آورد. در مسیر بازگشت به زمین استارشیپ مجدداً فضانوردان را از سطح ماه به مدار زمین منتقل می کند و فضانوردان به وسیله فضاپیمای اوریون به زمین باز می گردند. فضاپیمای استارشیپ که توسط شرکت آمریکایی اسپیس ایکس ساخته شده توانایی انجام مأموریت‌های طولانی مدت فضایی مانند سفر به ماه و حتی مریخ را دارد. اگر همه چیز طبق برنامه پیش برود، مأموریت آرتمیس 3 در سال 2025 نخستین سفر انسان به ماه از سال 1972 میلادی خواهد بود. در این مأموریت نخستین فضانورد زن و نخستین فضانورد رنگین پوست نیز بر سطح ماه قدم خواهند گذاشت. از دیگر برنامه‌های فضایی ناسا میتوان به دو مأموریت رباتیک در سال 2022 اشاره کرد. در این مأموریت‌ها تجهیزات علمی و محموله‌های تحقیقاتی توسط دو ربات در سطح ماه فرود خواهند آمد تا در آینده مورد استفاده فضانوردان مستقر در ماه قرار بگیرد. شرکت آمریکایی راکت لب هم به سفارش ناسا یک ماهواره کوچک ساخته که در ماه مارس به فضا پرتاب خواهد شد. این ماهواره قرار است یکی از مدارهای ماه را که در دهه آینده میزبان یک ایستگاه فضایی جدید با نام گیت‌وی است مورد مطالعه قرار دهد. به جز آمریکا، کشورهای دیگری هم در مأموریت‌های فضایی مربوط به ماه حضور دارند. مثلا روسیه در ماه جولای یک فرودگر را به ماه ارسال می‌کند. فرودگری با نام لونای 25 که نخستین تلاش روسیه برای فرود یک کاوشگر بر سطح ماه پس از سال 1976 محسوب می‌شود. در شرق آسیا هم کره جنوبی قصد دارد یک ماهواره را در مدار کره ماه قرار دهد. اقدامی که نخستین مأموریت فضایی این کشور برای بررسی ماه به حساب می‌آید. این ماهواره که در ماه آگوست پرتاب می شود قرار است ماه را از نظر زمین شناسی، ترکیبات شیمیایی خاک و مکان مناسب برای فرود یک ماه نورد بررسی کند. همچنین یک شرکت فضایی ژاپنی با نام آی اسپیس تصمیم دارد با همکاری امارات تا پایان سال 2022 یک مأموریت رباتیک در کره ماه انجام دهد. این مأموریت شامل دو ماه نورد است. یکی از آنها یک ربات کوچک چهارچرخ با نام راشد است که توسط امارات ساخته شده و ماه نورد دیگر که به شکل توپ بسکتبال طراحی شده توسط شرکت ژاپنی ساخته شده است. کره ماه مکان مناسبی برای آزمایش فناوری‌هایی است که انسان قصد دارد در مریخ از آنها استفاده کند. به عبارت دیگر تسخیر ماه توسط انسان یک گام بسیار مهم در مسیر استقرار انسان در مریخ محسوب می شود.